در شهر شنژن هستم، در جنوب غربی چین، یکی از بی‌نظیرترین و مدرن‌ترین شهرهای چین و همچنین دنیا. شهری هستش که کاملا متفاوت هست از اون شهرها و یا مناطقی که من به اونجا سفر میکنم و دست کم متفاوت هست با مناطقی که در مورد اون برنامه ساختم. شهری هست بسیار مدرن و پیشرفته که به اون سیلیکون ولی چین میگن، ولی از این جهت که هم تقریبا میشه گفتش که نزدیک بودن به این استانی که این شهر هستش و هم این که شهر بسیار خاصی هست. به همین دلیل تصمیم گرفتم به این شهر بیام. البته فرصت زیادی ندارم و سعی میکنم که در همین فرصت کم این شهر رو تا حدودی به شما نشون بدم و طبیعتا خودم هم باهاش آشنا بشم و ازش بازدید بکنم. خیلی جالب هستش، دقت بکنین به این داستان و این داستان هستش که این شهر رو بسیار خاص میکنه. در سال 1979 یعنی یه چیزی حدود 46-7 سال پیش جمعیت این شهر حدود 30,000 نفر بوده. شهری بسیار کوچیک، اون هم در مقیاس با کشور بزرگی مانند چین. اون زمان دولت چین تصمیم میگیره که این شهر رو بسط و گسترش بده و تبدیل بکنه به مدرن‌ترین شهر چین. تقریبا تمام کسانی که در اینجا هستن مهاجر هستن، مهاجرین به اینجا مهاجرت میکنن، میان به چین. البته مهاجرین داخلی منظورم هست، از سرتاسر چین به اینجا مهاجرت میکنن و اینجا بسط و گسترش پیدا میکنه و رشد پیدا میکنه و به جایی میرسه که امروزه نزدیک به 20 میلیون نفر جمعیت داره. شهری هست بسیار بزرگ و البته بسیار مهم از لحاظ اقتصادی، به طوری که تقریبا میشه گفتش که تمام شرکت‌های مهم در چین در این شهر دفتر دارن و کار تجاری انجام میدن. شهر بسط و گسترش پیدا میکنه و به این بزرگی میشه و جالب اینجاست که شهر به این بزرگی با حدود 20 میلیون نفر جمعیت نزدیک به 45% اون فضای سبز هستش. از انرژی پاک استفاده میکنن. تمام موتورها در اینجا برقی هست و همچنین اکثر ماشین ها برقی هستش و حسابی تمرکز رو بر روی این شهر گذاشتن، به طوری که به این شهر میگن شهر سبز آینده. شهر بسط و گسترش پیدا میکنه و مهاجرین بسیاری به اینجا میان از سراسر چین، به طوری که این شهر چند فرهنگی میشه و چکیده‌ای میشه از تمام چین، از تمام نقاط چین. این شهر کماکان در حال پیشرفت هستش و در حال بسط و گسترش. همچنین کلی ساختمان‌ها رو میشه دید که در حال ساخت هستند و مهاجرین زیادی هم کماکان به این شهر میان به واسطه اینکه فرصت‌های شغلی در این شهر بسیار زیاد هستش. من وقتی وارد این شهر شدم بسیار تحت تاثیر قرار گرفتم و خیلی علاقه‌مند هستم تا اینکه با این شهر هرچند در فرصت بسیار کوتاه بیشتر آشنا بشم. با هم دیگه دوری میزنیم در این شهر و امیدوارم که بتونم حتی 1% از این شهر رو هم باهاش آشنا بشم و همین که به شما نشون بدم. دوری میزنیم با هم در شهر بسیار زیبا، مدرن و البته تمیز شنژن. شهر شنژن واقع در استان گوانگدونگ در جنوب شرقی چین و هم‌مرز با هنگ کنگ یکی از پویاترین و پیشرفته ترین شهرهای این کشور محسوب میشه. این شهر در سال 1980 به عنوان اولین منطقه ویژه اقتصادی چین تأسیس شد و از آن زمان تا کنون به سرعت رشد کرده. شنژن با جمعیتی حدود 20 میلیون نفر به عنوان یک مرکز مهاجرپذیر میزبان افرادی از سراسر چین هست که برای فرصت‌های شغلی و زندگی بهتر به شنژن مهاجرت کردند. بیشتر مهاجران از استان‌های داخلی چین به این شهر اومدن. همونطور که به اون اشاره کردم، شنژن به عنوان سیلیکون ولی چین شناخته میشه و میزبان تعداد زیادی از شرکت‌های فناوری و الکترونیک هست. همچنین شنژن سومین بندر
مرکز بزرگ کانتینری جهان رو در اختیار داره که نشان دهنده اهمیت اون در تجارت بین‌المللی است. شهرسازی شنژن ترکیبی از معماری مدرن و برنامه‌ریزی شهری پیشرفته است. این شهر با آسمون خراش‌های بلند، پارک‌های فناوری و مناطق تجاری مدرن نمادی از توسعه سریع شهری در چین محسوب میشه. زیرساخت‌های حمل و نقل پیشرفته از جمله شبکه مترو گسترده به بهبود کیفیت زندگی شهروندان کمک کرده. تفاوت اصلی شنژن با دیگر شهرهای چین در تاریخچه توسعه و تمرکز آن بر فناوری و نوآوری است. در حالی که شهرهای مانند پکن و شانگهای تاریخچه طولانی‌تری دارند و به عنوان مراکز سیاسی و مالی شناخته میشن، شنژن در مدت زمان کوتاهی به یک مرکز فناوری و تولید پیشرفته تبدیل شده است. این شهر به عنوان نخستین منطقه ویژه اقتصادی چین نقش مهمی در جذب سرمایه‌گذاری خارجی و توسعه فناوری‌های نوین ایفا کرده. به طور کلی شنژن نمونه‌ای برجسته از توسعه سریع شهری و اقتصادی در چین است که با تمرکز بر فناوری و نوآوری جایگاه ویژه‌ای در اقتصاد جهانی پیدا کرده است. مسافت‌ها بسیار طولانی هست در این شهر. چندین بار سوار تاکسی شدم و الان میخوام برم به یک قسمت دیگه شهر، یکم به سمت غرب. واقعا مسافت‌ها طولانیه و میخوام که با مترو برم و مترو این شهر رو هم تجربه کرده باشم. با هم دیگه میریم به سمت مترو و ببینیم که به چه صورت هستش. Is it okay? Okay. Futian. Three. چی؟ توی چین کلاً همه چیز با تلفن و اپلیکیشن و اینا انجام میشه و یک اپلیکیشن هست به نام ویچت که با اون در حقیقت میشه این کارها رو کرد، پرداخت کرد، سوار مترو شد و هر کاری که میخواین بکنین با این ویچته. حتی با هم دیگه چت بکنین. همش هم چینی نوشته، حداقل برای من خیلی وارد نیستم بهش و یک بارکدی داره و دیگه از طریق این بارکد شما میتونین بیاین، ولی بعد وصل باشه طبیعتاً به کارتتون. من وصل کردم به کردیت کارت و به شماره هلندم وصله، ولی من پیشنهاد میکنم اگه کسی میخواد بیاد بهتره که یک شماره چینی بگیره، اونجوری کمی راحت تر خواهد بود. ولی من دیگه اصلا اول شماره چینی نگرفتم و وصل کردم به شماره هلندم و کردیت کارت. به همین دلیل وقتی سوار مترو میشم این خودش کم میکنه از کردیت کارت، یا مثلا تو بقالی نمیدونم هر چی میخوام بخرم با ویچت پرداخت میکنم و دیگه خودش از کردیت کارت اتومات کم میکنه. فعلا وایسادم تا مترو بیاد و باید برم به ایستگاه فوتیان. اینجور که سوال کردم برای اون جایی که میخوام برم باید برم به فوتیان و صبر میکنم که مترو بیاد. حالا سوار میشم، اگه یک مأموری چیزی بیاد بتونم ازش سوال بکنم که اصلا آیا درست هست یا نه. مترو شنژن از زمان آغاز به کار خود در سال 2004 به سرعت توسعه یافته و به یکی از بزرگترین شبکه‌های مترو در جهان تبدیل شده. با توجه به برنامه‌های توسعه‌ای که برای مترو شنژن در نظر گرفته شده بود، پیش بینی میشه که در سال 2025 طول شبکه مترو به بیش از 1000 کیلومتر افزایش پیدا کنه و تعداد ایستگاه‌ها نیز به بیش از 400 ایستگاه برسه. مترو شنژن از چندین خط تشکیل شده که مناطق مختلف شهر رو به یکدیگر وصل میکنه. یکی از مهمترین خطوط خط شماره 11 است که به عنوان خط فرودگاه شناخته میشه. این خط با سرعت 120 کیلومتر در ساعت سریعترین خط در شبکه مترو محسوب میشه و مسافران رو در مدت زمان حدود 45 دقیقه از فرودگاه بین‌المللی شنژن به مرکز تجاری شهر میرسونه. یکی از نمادهای شهر شنژن بدون شک ساختمان پینگ آن هستش که در حال حاضر 5مین ساختمان بلند دنیاست با 599 متر که 115 طبقه روی زمین و 5 طبقه هم زیر زمین داره و در سال 2017 میلادی ساخته شده. ساختمونی هست بسیار بلند که در حقیقت
فکر میکنم هر کسی که به شهر شنژن میاد حتما یک سری هم به این ساختمون میزنه، حداقل از بیرون اونو نگاه میکنه و طبیعتاً به دلیل بلند بودن این ساختمون از تمام شهرم ساختمون مشخص هستش. ببینیم که آیا میشه رفت بالای این ساختمون؟ از اینجا ظاهرا باید رفت پایین و محل بازدید هست، یعنی از اینجا باید ظاهرا رفت برای بازدید. طبیعتا حتما یه بلیتی گرفت، یه چیزی گرفت. اینجور که این خانم میگه، امیدوارم که متوجه شده باشه درست منظورم چی هست. بعد از رد شدن از کنترل اینجا میشه یک نقشه‌ای رو دید که از بلندترین ساختمون دنیا رو اینجا زدن به ترتیب تا دهمین که اولی در حال حاضر برج خلیفه هستش با 828 متر 2010 درست شده و بعدم کوالالامپور مالزی 679 و بعدم چین شانگهای 632 متر و عربستان سعودی مکه 601 متر و بعدم پنجمی پینگ آن فاینانشال سنتر که 599 متر هستش که سال 2017 ساخته شده. یعنی در حقیقت 1 و 2 و 3 و 4 5 یعنی از 10 تا ساختمون بلند دنیا، ساختمون مرتفع دنیا 5 تاش فقط در چین هستش. بریم ببینیم که چطور هست. بلیت هم شد 200 یوان، یه چیزی یکم کمتر از حدود $30. How to wait 2 minutes. Okay, I will. Ni hao. Ni hao. گردشگر وقتی که به بالا میرسه میاد به ارتفاع 547.6 متر و طبق گفته این نوشته که اینجا نوشتن در 547.6 متر اینجا مرتفع ترین سکوی مشاهده شیشه‌ای در دنیا هستش که ثبت گینس هم شده. گردشگر به اینجا میاد و فضایی هستش با پنجره‌های بلند که از این بالا گردشگر میتونه نگاه بکنه شهر شنژن رو که امروز متاسفانه کمی غبار آلوده و این غبار آلودگی نیست، بلکه حالت مه هستش که خیلی نمیشه دوردست رو نگاه کرد و شهر رو کاملا دید و از این ورم فضای سبز زیادی رو میشه دید که شنژن بیش از 45% اون فضای سبز هستش که از اون به عنوان شهر سبز آینده نام میبرند. بالا فضایی هست دایره شکل که گردشگر در جهت عقربه‌های ساعت اینجا حرکت میکنه و در اطراف نگاه میکنه شهر شنژن رو از این ارتفاع بسیار بالا و گردشگر هدایت میشه به یک مغازه نه چندان بزرگی که از اینجا میشه یادگاری خرید، یه سری مگنت به قول معروف و یادگاری در مورد این برج. تیشرت میشه خرید اینجا و کلاً کلاه و کیف و نوشیدنی که گردشگر بتونه یادگاری از اینجا با خودش داشته باشه. یعنی تقریباً من توی چین توی خیلی جاها دیدم که یک نفر داره میسابه، فقط داره تمیز میکنه، مثل این خانوم که اینجا کار میکنه همینجور داره تمیز میکنه و همه جا برق میزنه، همه جا تر و تمیز و مرتب هستش. واقعا این خیلی به چشم من میاد، خیلی به چشم میاد و خیلی لذت بخش هستش و عالی. از طبقه بالا که میای به سمت پایین، طبقه دوم این ساختمون یک مرکز خرید بزرگی هست که مانند بقیه مراکز خرید بسیار مرتب و تمیز و مدرن هستش که خواستم که اینجا از آسانسور بیام پایین و یک دوری هم بزنم در این مرکز خرید با برندهای مختلف.
بعد از بازدید از بلندترین برج شهر شنژن و پنجمین برج مرتفع دنیا، وارد مرکز خریدی شدم که در همین ساختمون قرار داره. این مرکز خرید یکی از لوکس‌ترین و مدرن‌ترین مراکز خرید شنژن هست و پر هست از فروشگاه‌هایی که انواع لباس‌های برند، زیورآلات گران قیمت و جدیدترین لوازم الکترونیکی رو می‌فروشن. مدتی رو در این مرکز خرید قدم زدم و فضای اون رو از نزدیک تجربه کردم. سپس به بخشی از ساختمون رفتم که مخصوص غذا و خوراکی بود. رستوران‌های متنوعی در این قسمت وجود داشتن که غذاهای چینی و بین‌المللی سرو می‌کردن. در نهایت تصمیم گرفتم که یکی از اونها رو امتحان کنم. یک جای حالت سلف سرویس بود، اینو دیگه حداقل می‌دیدم چیه و تونستم انتخاب بکنم. یه غذایی برداشتم، یه غذایی گرفتم برنج با سوپ، یکم سبزیجات و مرغ که چیز خیلی عجیب غریبی هم نیست و حوض مرغ کرده بودم با برنج و ظاهراً هم جای خوبی هستش، کیفیتش خوبه توی چنین ساختمونی و قیمتش هم شد یه چیزی حدود $4.5 شما حساب بکنید و بسیارم شلوغ هست. وقت نهارم هست ظاهراً و همه اینجا دارن غذا میخورن. من غذا رو میخورم و بعد با هم دیگه میریم دور میزنیم توی شهر شنژن. بفرمایید. در پایین ساختمون پینگ آن، یعنی همین ساختمون بلند، پنجمین ساختمون مرتفع دنیا، یک مرکز خریدی وجود داره اونور به نام کوکو پارک که یکی از مراکز خرید معروف در شهر شنژن هستش که ترکیبی هست از مغازه‌های البسه، الکترونیک و خیلی هم رستوران و مغازه‌هایی که خوراکی می‌فروشن و در حقیقت فضایی هستش بسیار مناسب برای گذروندن وقت و اومدن با خانواده و با بچه‌ها و در وسطش هم یک بازارچه مدرنی قرار داره که اجناس مختلفی رو می‌فروشن. با هم دیگه یک سری میریم میزنیم به این مجتمع تجاری کوکو پارک. شنژن یکی از مدرن‌ترین و پررونق‌ترین شهرهای چین در سالهای اخیر به بهشتی برای خرید و تجارت تبدیل شده. این شهر که روزگار یک روستای کوچیک ماهیگیری بود، امروزه با ده‌ها مرکز خرید لوکس و پیشرفته میزبان میلیون‌ها گردشگر و خریدار از سراسر جهان است. در شنژن مراکز خریدی چون کوکو پارک، لوهو کامرشال سیتی، میکسی، کینکی 100 مال نه تنها مکانی برای خرید بلکه فضایی برای تفریح، رستورانگردی و تجربه سبک زندگی مدرن هستند. برندهای معروف جهانی هم در کنار برندهای مطرح چینی در این مراکز حضور دارند و رقابت جذابی رو هم رقم میزنند. در سالهای اخیر رشد چشمگیر اقتصادی و افزایش طبقه متوسط باعث شده تعداد مراکز خرید در شنژن به بیش از 200 مجموعه بزرگ برسه که بسیاری از اونها با معماری مدرن و امکانات پیشرفته طراحی شدن. این شهر نه تنها به عنوان یک مرکز تکنولوژی شناخته میشه بلکه در عرصه خرید و تجارت نیز یکی از پیشروترین شهرهای آسیاست. خرید در شنژن فقط خرید نیست بلکه یک تجربه فرهنگی و لوکس است که گردشگران رو مجذوب خودش میکنه. شهر به این بزرگی، شهر شنژن که نزدیک به 20 میلیون نفر جمعیت داره، حدود 45% این شهر سبز هستش. 45% دارای فضای سبز هستش و معروف هستش به شهر سبز آینده و خب طبیعتاً بهش فکر کردن از همون اول، از همون 40 سال پیش بهش فکر کردن که چطور این شهر رو سبز نگه دارن که برای آینده مناسب باشه. حدود 1350 پارک بزرگ و کوچیک در این شهر 20 میلیونی قرار گرفته. یکی از این پارک ها پارکی است به نام لیان هوا شان که پارکی هست با وسعت حدود 150 هکتار که در سال 1997 تکمیل شد و ساخت اون به پایان رسید. پارکی است بسیار بزرگ، مشرف به قسمتی از شهر شنژن. میدانی در این پارک قرار داره به نام میدان بادبادک که همینطور که از اسمش برمیاد میدانی هست که میان اینجا و بادبادک هوا میکنن. از پیر و جوون،
کوچیک و بزرگ میان اینجا و بادبادک هوا میکنن و همچنین فروشنده هایی هم اینجا میشه دید که بادبادک میفروشن. فضای بسیار بزرگی هست و بعضی هم میان در اینجا پیکنیک میکنن و بسیار بسیار جالب هست که کماکان بادبادک هوا کردن حداقل در این شهر رایج هست. در یکی از مناطق شهر شنژن در منطقه فوتیان یک منطقه دیگه وجود داره به نام هواکین بی که اینطور که میگن معنیش میشه سیلیکون ولی نرم افزار، سخت افزار، کامپیوتر و اینجا مرکز الکترونیک هست و تقریبا هر چیزی که به الکترونیک مربوط میشه دیگه، از کابل و مابل و جلد موبایل بگیرین برین تا دیگه دوربین و درون و هر چیز دیگه که بخواین و یکی از بزرگترین‌ها توی دنیا است که همه چیز اینجا پیدا میشه در یک فضایی به طول 1 کیلومتر. یک بولواری هست در وسطش کمی درختکاری شده و گل و گیاه هست و این ور اون ورش هم ساختمان‌های بسیار بزرگی رو میشه دید که توی هر کدوم از این ساختمون‌ها ده‌ها و صدها مغازه‌های کوچیک و بزرگ وجود داره که لوازم الکترونیک میفروشن. یه چنین سکویی در وسط این بولوار قرار داره که میشه اومد از این بالا این منطقه رو بهتر دید. فقط پر هست از ساختمون‌های بلند و نور و اینجور چیزا. معمولاً هر پاساژی، هر طبقه‌ای مخصوص یه چیزی هست و همه چی هست. یه گفتم دیگه، از کابل بگیرین، از روکش موبایل و تا هر چیزی، از لنز دوربین و درون و اینا همه چیز هست و طبیعتا منم قیمتا رو نمیدونم چیه و شاید هم بعضی از دوستان بگن آقا در مورد قیمتا صحبت بکن. خب این زیاد سوال کردن همیشه، ولی خب من نه قیمتا رو میدونم چیه نه سوال میکنم و کلا اگر کسی میاد کانال من نگاه بکنه برای متوجه شدن قیمت‌ها، به نظر من این کانال اصلا مناسب این دسته از افراد نیست، چون که من اصلا به قیمت‌ها نمیپردازم و کارم هم این نیست و به همین دلیل فقط اکتفا میکنیم به گشتن در این مکان‌ها. یه دوری میزنیم که حال و هوا بیاد دستتون و کسانی هم که اگه کسی اهل بیزینس باشه و کاسب باشه خودش راهش رو پیدا میکنه و نمیاد ویدیو هومن رو نگاه بکنه که ببینه قیمت چنده چجوریه. طبیعتا برای اینکه آدم اینجا رو بتونه بگرده فکر کنم بیش از 1 روز کامل لازم داره که بتونه همه اینجا رو بگرده. البته خب خیلی هم تخصصی به نظر من که باید بیای دنبال چیز خاصی باشی، ولی خب دیگه حالا منم میچرخم توی این فضا و کلا برام جالبه که توی یکی از این بزرگترین مراکز الکترونیک دنیا باشن، یکی از این پاساژها. و این مثلا مغازه‌ای که من واقعا باش حال میکنم، مغازه لنز و دوربین، ولی خب خوشبختانه یا متاسفانه چیزی لازم ندارم، ولی خب حالی به حالی میشه آدم. پر از خیلی از مغازه هایی که درون میپوشن، انواع درون های مختلف. ببینیم این چیکار داره. دیگه بیا با ما بیا. Beautiful. Filter. Yeah, beautiful. You buy? This Original DJI. ND. ND. این انگار ذهن منو خون. من واقعا یک فیلتر لازم داشتم برای دوربینم. حالا ببینم میگیرم یا نه، ولی خب فعلا که اینجا بچرخیم. واقعا این مغازه ها اصلا خطریه بیای توش. خیلی وسوسه برانگیز لامصب مغازه های کنون و سونی و دی جی آی و اینا، واقعا برای من که خیلی وسوسه برانگیزه. از لحاظ قیمتی شاید بد نباشه اینم بگم، من قیمت کشورهای دیگر رو نمیدونم در حقیقت چنده چجوریه، ولی اینجا به نسبت هلند، جایی که من زندگی میکنم، حداقل قیمت دی جی آی، قیمت سونی، چه لنز و چه دوربین حدود 23% 24%
ارزونتره، 22% ارزونتره و در حقیقت قیمت اینجوریه دیگه، یعنی نزدیک به 1/4 به صرفه‌تر و ارزونتر هستش. در جنوب غربی شنژن در منطقه نانشان، یعنی همین جایی که الان هستم، یک پارک بسیار زیبایی قرار داره که به نظر من بین اون فضاهای سبز و پارک‌هایی که تو این چند ساعت و تو این 1-2 روز دیدم، این خیلی به دلم بیشتر نشست. البته خب طبیعتاً بیش از 1000 فضای سبز و پارک وجود داره که من تمام اینها رو نمیتونم ببینم، ولی این هرچه که هست یکی از معروفترین پارک‌ها و فضای سبز شهر شنژن هست که در کنار خلیج شنژن هم قرار گرفته. چندین ویژگی مختلف داره این پارک و ساختمان‌های بلندی در اطراف این پارک قرار گرفتن و همچنین در اطراف آب. از جمله میشه به این ساختمون اشاره کرد که پشت سر من هست، ساختمونی که معنیش میشه بامبوی بهاری با ارتفاع 392.5 متر که یکی از زیباترین و بلندترین ساختمون‌های شهر شنژن هستش. پارکی هست بسیار تر و تمیز و مرتب با فضایی برای نشستن و استراحت کردن، چمنکاری شده و همچنین مسیری برای دویدن و استراحت کردن که خیلی‌ها میان اینجا برای ورزش کردن و همچنین قدم زدن و طبیعتاً سپری کردن اوقات فراغتشون که یک حال و هوای اینجا عوض کرده باشن. اسم این پارک هست پارک استعداد و جالب اینجاست که در اطراف این آب که قسمتی از خلیج شنژن هم هست، در این پارک، در این خیابون چنین ستون‌هایی قرار دادن و همچنین بر روی پلی که بر روی قسمتی از این آب عبور کرده ستون‌هایی قرار دادن و چهره‌ها همراه با اسامی افراد رو در اینجا حک کردن. هم به زبان لاتین نوشتن، به الفبای لاتین و هم به چینی و در حقیقت اینها کسانی هستند، اینا استعدادهایی هستند که تاثیرگذار بودن بر روی شهر شنژن که شهر شنژن امروزه به اینجا رسیده. و جالب اینجاست که تمامی اینها چینی هم نیستن، از ملیت‌های مختلفی هستن و من به طور اتفاقی یک استاد دانشگاه از دانشگاه فنی ایندهوفن هلند رو هم در اونجا پیدا کردم و بسیار برام جالب بود که اسم ایشون هم در اینجا هستش. ولی چیزی که برای من خیلی جالب هست این هستش که این قدردانی از این افراد هستش، مخصوصا غیر چینی ها. کلا قدردانی بسیار خوب هست به نظر من و این خیلی جالب هستش که دولت چین، شهرداری شنژن اومده چنین ایده ای رو به کار برده که این ستون ها رو نصب بکنه و عکس، تصویر و اسم این افراد رو هم در اینجا حک بکنه و یادآور بشه که همیشه حمایت میکنه از استعدادهای تاثیرگذار بر روی این شهر و کلاً بر روی کشور چین. پارک بسیار بسیار زیبایی هست و من که خیلی تحت تاثیر قرار گرفتم. با هم دیگه بیشتر دور میزنیم در این پارک بسیار زیبا.